سال جاری خونین ترین سال برای خبرنگاران افغان. نهاد نه یا حمایت کننده رسانه های آزاد افغانستان از پا بر جا بودن همه چالش ها در برابر خبرنگاران افغان سخن میزند. میگوید در سال جاری رسانه های آزاد به گونه بی پیشینه مورد حملات هدفمندانه گروه طالبان قرار گرفته. در این سال خبرنگاران و رسانه ها به صورت هدفمند مورد حمله قرار گرفتند. در بسیاری از سالهای گذشته ما چنین موردی را نداشتیم که تروریستان عمدن و قصدن خبرنگاران و رسانه ها را هدف قرار بده. این نهاد همچنان گفت در سال جاری 12 خبرنگار کشته، 23 زخمی، 15 مورد لط و کوب و 63 مورد تهدید در برابر خبرنگاران افغان ثبت شده است که 55% آن از سوی مخالفین مسلح بوده، 22% آن توسط حکومت و 18% دیگر آن به افراد ناشناس پیوند داده شده است. متاسفانه سالی که پیش رو داریم یک سال از اکنون یک سال خوب نیست، لذا ما باید آمادگی لازم را در مواجهه با مشکلات بیشتر و خطرات بیشتر داشته باشیم. حفظ مسئولیت و امنیت جانی خبرنگاران به همان پیمانه که مربوط به حکومت است، به همان اندازه مربوط به سازمان‌ها و نهادهای رسانه‌ای و رسانه‌ها و همچنان خود خبرنگاران. در همین حال مرکز رسانه‌های حکومت در گزارش 191 قضیه خشونت فیزیکی، تهدید، توهین، فشار علیه خبرنگاران و هدف گرفتن تأسیسات رسانه‌ای را در سراسر کشور ثبت کرده است. مرکز خبرنگاران افغانستان در 12 ماه اخیر 191 قضیه خشونت فیزیکی و جانی، تهدید، توهین و فشار علیه خبرنگاران و یا حمله و هدف گرفتن تأسیسات رسانه‌ای را در سراسر کشور ثبت کرده است. این آمار یک افزایش 85% را نسبت به سال 1393 که 103 مورد بود نشان می‌دهد. اما سال جاری چگونه سال برای خبرنگاران افغان بوده؟ آیا خبرنگاران دلگرم بدور از هر گونه ترس و هراس به تهیه گزارش‌ها پرداختند یا خیر؟ نهادهای حکومتی و سخنگویانی که هست همواره خبرنگاران به نحوی می‌خواهند که اطلاعات در اختیارشان قرار ندن و مهمترین موضوع دیگه که است نبود امنیت جانی و کاری به خبرنگاران است که این از چالش هایی است که بیشتر خبرنگاران در افغانستان تهدید میکنه. نهایت دردآور بود برای خبرنگاران، قسمی که دیدیم خبرنگارا از رسانه های مختلف یا بیشتر بگویم رسانه های ما دوستای ما را به شهادت رساندن و از بین بردن و همچنان زخمی ساختن. نی همچنان حکومت را مکلف به تأمین امنیت جان خبرنگاران افغان دانسته تأکید کرد که پرونده های قتل خبرنگاران افغان باید به جدیت بررسی شود و در کنار آن حکومت از اعمال نفوذ در نهادهای رسانه‌ای دست بردارد.